این ویدیو قسمت دوم از مجموعه ویدیوهای درخواست ویزای تحصیلی مخصوصا برای ایرانی است. توی این قسمت مواردی که باید برای نشون دادن تمکن کافی ارائه بدین، نظر آفیسرهای اداره مهاجرت کانادا و نظر قضات دادگاه فدرال کانادا رو در این خصوص بررسی می‌کنیم. ویدیو قبلی در رابطه با ریز تراکنش‌های 6 ماهه حساب بانکی، تأثیر عدم ارائه اونها در ردیه پرونده‌های تحصیلی و راهکارهای عملی برای کسایی که به هر دلیلی نمیتونن پول کافی رو در حساب بانکیشون برای حداقل 6 ماه نگه دارن بود. همونطور که توی ویدیو قبل توضیح دادم، علاوه بر وبسایت اداره مهاجرت کانادا، شما باید به دستورالعمل‌های دفتر ویزای مربوط به کشور خودتون توی فرض ایرانی‌ها دفتر آنکارا در ترکیه هم توجه کنید. به جز به خاطر عدم ارائه ریز 6 ماهه تراکنش‌های بانکی، 3 مورد متداول دیگه هم که میتونه باعث ردی ویزای تحصیلی شما بشه، عدم ارائه مدارک و توضیحات مربوط به منبع تمکن مالی یا همون سورس پول شماست، واریزهای بزرگ و یکجا مخصوصا در تاریخ‌های نزدیک به اخذ پرینت تمکن بانکی و در نهایت کافی نبودن مبلغی که شما به عنوان تمکن می‌خواید نشون بدید. خیلی از مواقع متقاضی‌ها همه این شرایط رو دارن، اما متاسفانه مدارک و پرونده خودشون رو خوب ارائه نمیدن و این مسئله است که منتهی به ردی پرونده اونا میشه. اگه نکاتی که تو این ویدیو خدمتتون میگم رو خوب رعایت بکنید و البته شرایط قانونی ویزای تحصیلی کانادا رو هم داشته باشین، شانس موفقیت شما بسیار زیاد میشه. همونطور که توی همه ویدیوها خدمتتون یادآور میشم، محتویات این ویدیوها نظر یا مشورت حقوقی من به شما نیست. مثل همه وکلای دادگستری، برای اینکه بتونم به شما نظر یا مشورت حقوقی بدم، نیاز دارم که از جزئیات دقیق پرونده شما مطلع باشم. به خاطر همین بهترین راه اینه که بتونید وقت مشاوره بگیرید یا از طریق دیگه با هم صحبت بکنیم. یکی از دلایل متداول ردی ویزای تحصیلی عدم ارائه منبع پولیه که شما دارید. یعنی که شما ممکنه مبلغ قابل توجهی رو در حساب بانکی خودتون یا حالا اگه شخص دیگه‌ای قرار از شما حمایت مالی بکنه، مثل پدر یا مادر، در حساب بانکی ایشون داشته باشید، ولی توضیح ندین که این پول از کجا اومده. موارد بسیار زیادی از چنین اپلیکیشن های وجود داره که آفیسرهای اداره مهاجرت به همین دلیل پرونده های ویزای تحصیلی رو رد کردن. به عنوان نمونه، در پرونده‌ای که جدیداً در دادگاه فدرال کانادا بررسی شده، مستوفی علیه کانادا، دلیل اصلی ردی ویزای تحصیلی همین عدم ارائه مدارک نشون دهنده سورس یا منبع پول متقاضی بوده. اتفاقاً توی این پرونده خانم مستوفی مدارک مالی زیادی ارائه داده که آفیسر اداره مهاجرت هم خلاصه این مدارک رو به این صورت بیان میکنه. گواهی سپرده از بانک پارسیان برای حسابی به نام متقاضی که نشون دهنده ارزش سپرده‌ای به مبلغ 22944 دلار کانادا است. این گواهی هیچ تاریخ تراکنش یا صورت حساب بانکی رو ارائه نمیکنه و مشخص نمیکنه که این پول یا هر بخشی از اون چه زمانی و از کجا به اون حساب وارد شده. یک گواهی سپرده از بانک مسکن برای حسابی به نام پدر متقاضی که نشون دهنده ارزش سپرده‌ای به مبلغ 29839 دلار کانادا است. این گواهی هم هیچ تاریخچه تراکنش یا صورت حساب بانکی رو نشون نمیده و مشخص نمیکنه که این پول یا هر بخشی از اون چه زمانی و از کجا به اون حساب وارد شده. مدارک مختلف مربوط به مالکیت املاک یا دارایی‌های دیگه‌ای توی ایران که متعلق به همسر و پدر متقاضیه و مدرکی که نشون میده شهریه 1 سال تحصیلی برای رشته‌ای که برای اون اپلای شده مبلغ 15800 دلار کانادا است و متقاضی 9179 دلار از اون رو از قبل پرداخت کرده. خانم مصطفی بعد از دریافت نامه ریفیوزال یا همون ردیه درخواست، پرونده رو به دادگاه فدرال کانادا میبره و قاضی این پرونده مادام جاستیس آزموده که اتفاقا از قضات بسیار خوب دادگاه فدرال کانادا و ایرانی کانادایی هم هستند، درخواست متقاضی رو رد میکنن با این استدلال که این مسئولیت متقاضی بوده که به دستورالعمل‌های دفتر ویزای مربوط به خودش عمل کنه و ایشون این کارو نکرده. بنابراین نمیشه به تصمیم آفیسر خدشه‌ای وارد کرد. همونطور که دادگاه توی این رأی بیان میکنه، در حالی که مدارک متقاضی ادعا میکنه که در یک مقطع زمانی به بیش از 52000 دلار کانادا به صورت نقد دسترسی داشته، اطلاعات کمی در رابطه با منبع یا پایداری این وجوه برای آفیسر اداره مهاجرت ارائه شده. ایراد بعدی توی تعداد زیادی از پرونده ها وجود واریزی های بزرگ
مخصوصا نزدیک به تاریخ دریافت پرینت بانکیه. خب همونطور که توی ویدیو قبلی هم خدمتتون توضیح دادم، وقتی یک نفر برای ویزای تحصیلی کانادا اقدام میکنه، طبق قوانین کانادا این مسئولیت رو داره که ثابت کنه تمکن لازم بدون نیاز به کار کردن در کانادا برای تحصیل و اقامتش و همینطور هزینه سفر به کانادا و ترک کردن کانادا در پایان تحصیلات رو داره. حالا اگه پرینت بانکی شما نشون بده که بخش زیادی از مبلغ تمکنتون به صورت یکجا به اون حساب بانکی واریز شده، ممکنه آفیسر به این موضوع شک کنه که شما واقعا صاحب اون پول نیستید و اون رو فقط برای این اپلیکیشن قرض گرفتید. توی پرونده کشفی علیه کانادا وجود چنین تراکنش‌های بزرگی و عدم توضیح کافی در مورد اونها یکی از علت‌هایی بود که آفیسر ویزای تحصیلی خانم کشفی رو رد کرد. این پرونده هم متاسفانه توی دادگاه موفق نبود و این ردیه ویزا پابرجا موند. خب سوالی که اینجا مطرح میشه اینه که راه حل این موضوع چیه؟ به خاطر اینکه همه میدونن که به خاطر نرخ بالای تورم توی ایران خیلی نمیتونن پول زیادی رو حداقل برای 6 ماه توی حساب بانکیشون نگه دارن. خب جواب اینه که اولا اگه برای ویزای تحصیلی اقدام میکنید، حتما ریز تراکنش‌های 6 ماهی حساب بانکی رو در اپلیکیشنتون قرار بدید. حتی اگه همه تراکنش‌های بانکی توی ماه آخر اتفاق افتاده. در غیر این صورت آفیسر میتونه به راحتی پرونده شما رو رد کنه و شانس بسیار پایینی هم برای بردن پرونده به دادگاه خواهید داشت. از طرف دیگه حتما منبع به دست آوردن این پول رو هم توضیح بدین، مخصوصا وقتی که واریزی‌های بزرگ توی پرینت بانکی شما وجود داره. اگر سابقه کار دارید و این پول از پس‌انداز درآمد شما بوده یا درآمد پدر و مادرتون هست، این مسئله رو توی فایل مالیتون توضیح بدین و فیش‌های حقوقی، ابلاغ مالی و مدارک بیزینس یا هر چیز دیگه‌ای که برای اثبات اون دارید رو هم ضمیمه کنید. اگه واریزی یکجا به خاطر فروش طلا، سهام، ملک یا ماشین بوده یا به هر دلیل واقعی دیگه‌ای که بوده، مدارک اونها رو هم ارائه بدین. نیاز به توضیح نیست که همه مدارک باید به انگلیسی یا فرانسه یا با ترجمه رسمی به یک از این دو زبان‌ها ارائه بشه. پرونده حق‌شناس علیه کانادا نمونه مثبت این قضیه است. آفیسر اداره مهاجرت درخواست ویزای تحصیلی خانم حق‌شناس رو رد میکنه به این دلیل که پرینت ریز تراکنش‌ها نشون میده که موجودی اولیه حساب بانکی کم بوده و واریزی‌های چند میلیارد ریالی اونها رو توی یک بازه زمانی کوتاه افزایش داده. آفیسر گفته که من نگرانم که این مبلغ واقعا متعلق به ایشون نباشه و صرفاً برای اپلیکیشن و به صورت نمایشی به این حساب واریز شده باشه. قاضی این پرونده این تصمیم آفیسر رو غیر منطقی یا به اصطلاح دقیق حقوقی unreasonable اعلام میکنه. به خاطر اینکه متقاضی به درستی توی اپلیکیشن اولیه‌اش توضیح داده که این پول‌ها نتیجه اجاره یکی از آپارتمان‌هاش توی ایران بوده. یعنی در حقیقت هم منبع به دست آوردن پول و هم علت واریز یک جای این پول رو توی حسابش توضیح میده. بنابراین جناب قاضی باتیستا نظر آفیسر رو از پرونده برمی‌داره و پرونده رو برای تصمیم گیری مجدد به اداره مهاجرت کانادا ارسال میکنه. مشکل سومی که توی این ویدیو میخوام به اون بپردازم بحث کافی نبودن میزان تمکنی هست که یک متقاضی ویزای تحصیلی باید نشون بده. خب وبسایت اداره مهاجرت کانادا جدولی رو ارائه میده که طبق اون میزان پولی که شما باید داشته باشید رو میگه. این میزان علاوه بر شهری دانشگاه است و مبلغ اون متناسب با تعداد اعضای خانواده وابسته مثل همسر و فرزندان که شما رو در کانادا همراهی میکنن. طبق این جدول برای مثال یک فرد تنها باید نشون بده که حداقل $20,635 کانادا، دو نفر $25,690 کانادا و سه نفر $31,583 کانادا رو دارن. علاوه بر این اداره مهاجرت کانادا یک سری دستورالعمل‌ها داره که برای استفاده آفیسرهاست و توی قسمت ویزای تحصیلی به صراحت به اونا میگه که دانش آموزان باید برای سال اول تحصیلات خودشون توانایی مالی کافی رو نشون بدن بدون توجه به مدت زمان دوره یا برنامه تحصیلی که در اون ثبت نام کردن. این مثال رو هم میزنه که یک دانشجوی مجردی که برای یک دوره تحصیلی 4 ساله با شهریه $15,000 برای هر سال اپلای میکنه، کافیه نشون بده که $15,000 سال اول رو داره و نیاز نیست نشون بده که همه $60,000 مورد نیاز این 4 سال رو در اختیار داره. اما اضافه میکنه که آفیسرهای اداره مهاجرت باید قانع بشن که احتمال تأمین مالی دانشجو برای مابقی سالهای تحصیلیش در آینده وجود داره. برای مثال این که والدین شاغلی داره که اون رو تأمین میکنن یا بورسیه تحصیلی که دریافت کرده برای سالهای آینده هم ادامه داره. متاسفانه خیلی از متقاضی‌ها فقط قسمت اول رو نشون میدن، مخصوصا وقتی شهریه تحصیلی رشتهشون خیلی زیاده
مبلغ پولی که توی حسابشون نشون میدن فقط به اندازه همون هزینه شهریه و زندگی 1 سال اوله. اینم یکی از مواردی که منتهی به ردی ویزای تحصیلی شده و دادگاه فدرال هم اعتراض متقاضیان رو رد کرده. به عنوان نمونه توی پرونده خانم پورمهدی کسمایی علیه کانادا، ایشون برای ویزای تحصیلی برای شرکت در یک دوره 2 ساله اقدام کرده بودن، اما از نظر آفیسر فقط تمکن لازم برای سال اول رو نشون دادن که همین موضوع منتهی به ردیه درخواستشون شده. دادگاه فدرال قوانین مهاجرتی کانادا و این دستورالعمل‌هایی که اشاره کردم رو توضیح میده و نتیجه میگیره که متقاضی ویزای تحصیلی باید نشون بده تمکن لازم برای سال اول رو داره و در کنار اون احتمال ادامه این تمکن برای سالهای بعد هم وجود داره. نکته خیلی مهم دیگه که این پرونده نشون میده جایگاه مدارک مربوط به مالکیت املاک در تمکن مالیه. خانم پورمهدی توی این پرونده به مدارک مربوط به املاکش در ایران اشاره میکنه، اما دادگاه میگه که معلوم نیست متقاضی بتونه یا اینکه بخواد زمانی که به پول احتیاج داره این املاک رو توی ایران بفروشه. بنابراین باید نشون بدین وجه نقد یا بورسیه و خلاصه پول کافی برای سال اول رو دارید و امکان قوی داشتن اون برای سالهای بعدی، مثلا از طریق حقوق والدین یا شخص دیگه‌ای که اسپانسر شما میشه رو دارید. اگر نشون بدید که پول موجود توی حساب بانکیتون همه هزینه‌های کل دوره شما رو پوشش میده، این موضوع نقطه قوت پروندهتون میشه. نکته مهم آخر دیگه هم اینه که مثل بحث جایگاه املاک، پرونده‌هایی هم وجود دارن که به خودرو به عنوان وسیله نشون دادن تمکن مالی نگاه میکنن. به عنوان نمونه توی پرونده جان آقایی علیه کانادا، دادگاه فدرال گفته که خودرو یک دارایی نقدی نیست. بنابراین اگرچه خودرو، خونه یا زمین یا هر دارایی دیگه‌ای که توی ایران دارید میتونه به خوبی وابستگی مالی شما به ایران رو نشون بده یا اینکه نشون بده که از جایگاه مالی خوبی توی ایران بهره مند هستید، اما برای نشون دادن تمکن مالی یا همون توان پرداخت هزینه‌های زندگی یا شهریه، تمرکز شما باید روی حساب‌های بانکیتون باشه. توی ویدیو بعدی در رابطه با جنبه‌های غیر مالی پرونده‌های تحصیلی مثل بحث تا یا وابستگی با کشور مبدأ، حضور خواهر یا برادر در کانادا یا اپلای به همراه همسر و فرزندان، استادی پلن قوی، تحصیل در مقطع تکراری مثل ارشد مجدد، اپلای برای دوره‌های میان رشته‌ای مثل انواع دوره‌های مدیریت و خلاصه جنبه‌های مختلف ویزای تحصیلی باهاتون صحبت می‌کنم. امیدوارم بتونم یک راهنمای جامع برای حداقل چند سال آینده در رابطه با ویزای تحصیلی ایرانی‌ها ارائه بدم. اگه فکر می‌کنید که نیاز به مشاوره حقوقی دارید یا اینکه ترجیح میدید یک تیم قوی از وکلای دادگستری در کانادا با سالها سابقه موفق تو زمینه‌های مختلف حقوق مهاجرت به شما کمک بکنه، با دفتر وکالت ما در کانادا تماس بگیرید. پیروز و موفق باشید و تا ویدیوی بعد.